متفورمین با اینکه دارو برای کنترل قند خون هست، دیدن کاهش وزن قابل قبولی هم میده، جوری که این روزا کسانی که اصلا مشکل قند خون هم ندارن برای کاهش وزن از متفورمین استفاده میکنن. تو این ویدیو میخوام بگیم مکانیزم های متفورمین برای کاهش وزن چیه، به طور کلی فواید و مضرات متفورمین چیه و آیا کسانی که مشکل قند خون ندارن میتونن متفورمین بخورن یا نه. خب همونجور که میدونید متفورمین یک داروی بسیار شایع برای افرادی که مشکلات قند خون دارن، حالا از افرادی که دیابت نوع 2 دارن، مقاومت به انسولین دارن، سندرم تخمدان پلیکیستیک دارن و غیره، که در رابطه با همه اینها ما ویدیو جداگونه داریم در رابطه با رژیم غذاییش. ولی این دارو به صورت گسترده در این افراد استفاده میشه. دیده شده که میتونه اثرات کاهش وزن هم بذاره. مکانیزم هایی که فکر میکنن متفورمین باعث کاهش وزن میشه، یکیش تاثیر بر همون قند خونه، چرا که میاد قند خون موجود در خون رو کم میکنه، باعث افزایش ورود قند به سلول های بدن میشه، اصطلاحاً مقاومت به انسولین کم میکنه. از اون طرف باعث کاهش تولید گلوکوز درونزا در کبد میشه و همه اینها باعث یک کنترل بهتر قند خون و در نتیجه کاهش وزن میشه. از طرفی دیدن متفورمین باعث کاهش اشتها میشه و میل به غذاهای پرکالری رو کم میکنه. این اثرش رو تا حدودی نسبت میدن به اون تغییراتی که در میکروبیوم دستگاه گوارش ایجاد میکنه و از طرفی دیدن که خود متفورمین میتونه باعث تغییراتی در سیستم هورمونی بدن و حتی پاسخهای عصبی در مغز بشه. و حتی دیدن متفورمین باعث تغییر متابولیسم چربی و افزایش سوخت و ساز چربی هم میشه. اینا میشه مکانیزم هایی که پیشنهاد میکنن. در چه افرادی متفورمین بیشتر جواب میده؟ دیدن در افرادی که به خصوص در سنین جوانی هستن شاید اثر متفورمین بیشتر دیده بشه و حتی افرادی که کمی چاق‌تر هستن نسبت به کسایی که اضافه وزن دارن، دیدن اثر متفورمین بیشتر هست. حتی در خانم ها نسبت به آقایان دیدن متفورمین باعث کاهش وزن بیشتر میشه و بیشترین کاهش وزن با متفورمین و زمانی دیدن که فرد در کنار خوردن متفورمین میاد رژیم غذایی سالم و ورزش های مناسب انجام میده، که در خصوص جفتش برای کنترل قند خون ما ویدیوهای جداگونه داریم، لینک رو تو توضیحات قرار میدیم. در رابطه با میزان کاهش وزنی هم که میده، معمولش بین 1 تا 2 کیلوگرم در ماه هست. هرچند که گفتیم با رژیم غذایی یا ورزش همراه بشه میتونه تا 1 تا 2 کیلوگرم در هفته هم حتی این اثر دیده بشه. اون عوارضی که بیشتر از متفورمین میترسن، اول از همون عوارض گوارشی است که خیلی شایع است، یعنی ممکنه نفخ بده، دل درد بده، اسهال بده یا حتی طعم فلز تو دهن ایجاد کنه، که همه اینها برای که اثرش کم بشه معمولا پزشک با دوز خیلی کم، یعنی 500 شروع میکنه و کم کم بسته به نیاز ممکنه دوز تا 2 گرم هم ببره. عوارض دیگه مثل مشکلات کلیوی یا مثلا اسیدوز لاکتیک هم در موارد خیلی نادر ممکنه دیده بشه و از طرف ممکن با برخی از داروها هم تداخل داشته باشه. به طور مثال با ویتامین B12 در طولانی مدت میتونه تداخل داشته باشه و باعث کاهش غلظت اون بشه. به خاطر همین هست که میگن سعی کنید تا جایی که میشه متفورمین اگر هم میخواین استفاده کنید زیر نظر پزشک باشه. حالا برسیم به این سوال که آیا کسانی که مشکل قند خونم ندارن میتونن از داروی متفورمین استفاده کنن یا نه؟ نگاه کنین، داروی متفورمین دقیقاً مثل داروی اوزمپیک برای افراد دیابتی طراحی شده و بیشتر مطالعاتی که روی متفورمین انجام گرفته برای افرادی بوده که مشکل قند خون داشتن و حالا این افرادی که مشکل قند خون دارن معمولا اضافه وزن هم دارن و بیشترین جوابدهی رو در اونها دیدن. و حالا در افرادی که مشکل قند خون هم ندارد میشود استفاده کرد، ولی بهتر حتما زیر نظر پزشک یا مشاور تغذیه باشه که اون عوارض جانبی که گفتیم ممکن هست سراغشون بیاد تا حدود زیادی کم بشه. اگه دوست داشتین در رابطه با داروی اوزمپیک و مکانیزم های لاغریش هم ویدیو بسازیم، لطفاً توی کامنت ها بنویسین اوزمپیک.